خب چطورین؟ یه دستگاه ایکس باکس برآمده امروز برای سرویس و تعویض پورت HDMI. سرویس و پورت HDMI رو سعی میکنم 2 تا ویدیو درست کنم که کسایی که میخوان مراحل سرویس و تعویض خمیر حرارتی رو ببینن میتونن این ویدیو رو ببینن. یه ویدیو جدا هم واسه تعویض پورت HDMI هست برای کسایی که صرفا میخوان حالا تعویض پورت HDMI رو ببینن، چون 2 تا لول تعمیر مختلف هست، واسه همین همه رو توی ویدیو نمیذارم، ویدیو هم اونقدر طولانی و خسته کننده نشه. برای همین اگه میخواین تعویض خمیر حرارتی و همینطور یه سرویس کلی دستگاه رو ببینید، این ویدیو و ویدیوی تعمیر پورت HDMI هم احتمالاً یا آخر همین ویدیو لینکش میاد واسهتون یا این بالا براتون یه لینک میذارم. بریم با هم مراحل تعویض خمیر حرارتی و همینطور سرویس باز و بسته کردن ایکس باکس سریس رو بریم. خب در ابتدا دستگاه از پشت 2 تا پیچ داره اینجا. پیچ ها رو اول باز میکنیم. این 2 تا پیچ پشت رو من میذارم این طرف. خب این در پشت و با این 2 تا پیچ در پشتش باز میشه. این کابل رو اول در میاریم. بعد از اون 2 تا پیچ بزرگ دیگه این رو دو تا پیچ کوچکتر هم این طرف اطرافش هست. یه پیچ دیگه هم این طرف هست از همون مدل، اینم باز میکنیم. خب بعد این قسمت فن بالا میاد بیرون. ببینید که چقدر هم خاک گرفته. حالا اینا رو مرحله آخر زمانی که میخوام دستگاه رو ببندم دونه دونه تمیز میکنم و میذارم توی دستگاه. ابتدا تمام دستگاه رو باز میکنم. این حجم از فن واقعا میگم مکش خیلی قوی داشته باشه. این 2 قسمت هوا کشیده میشه و از این بالا هوای گرم میاد بیرون. طراحیش به نظرم از پلی استیشن برای خنک کنندگیش بهتره، هم از لحاظ بزرگ حجم فن و هم از لحاظ اینکه هوا قشنگ از روی اینا، از لای اینا، یعنی این هیت سینک بزرگش روی پروسسورش قشنگ اینجا هست، هوا از زیر کشیده میشه تو، از اینجا رد میشه و هوای گرم میاد بیرون. مسئله دیگه اینه که فقط اینها فیلتر ندارن، این سوراخ ها، این شیارهایی که برای رد شدن هوا هست، نه از بالا اینجا و نه از پایین فیلتر نداره، برای همین ایکس باکس خیلی خاک میگیره، یعنی این مشکل رو داره. و ببینیم باقی ماجرا. این پیچ ها رو که باز کردیم دوباره روی دیسک هم یه پیچ داریم به همون شکل به همون سایز. این پیچ هم میذارم اینجا. خب از زیر هم ما ببینید 1 2 3 4 5 تا پیچ داریم. اینم پیچ های زیر رو هم باز میکنم. اینا رو هم میذارم اینجا که دقیقا جاشونو بدونم، هرچند که میگم تقریبا پیچ های استفاده شده توش یه سایز هستن و قابل شناسایی
یعنی اینجوری نیست که شما بتونید یه پیچ و اشتباهی جای دیگه ببندید، چون از لحاظ ظاهری مشخصن که جاشون کجاه. و یه پیچ دیگه هم این سمت کاور روش. بعد از اون این دیسک خارج میشه، دیسک ریدر دستگاه. اینجا یه فلزیتور داره روش، اینه که یه ذره فشار بدین این کابل راحت‌تر جدا میشه. اینجا این قسمت با پنس پلاستیکی قشنگ میاد بالا و این کابل رو میکشید بیرون. اینجا دیگه باید بتونیم بله این دستگاه رو کلا برد و بدن و برق و همه چی رو میاریم بیرون. خب این قاب رو هم بذاریم این طرف و موتور رو آوردیم بیرون. قشنگ شبیه موتوره. سیستم خنک کنندگی هیتسینکش این طرفه. حالا میخوایم برد رو بیاریم بیرون. خب این دوتا اینو میذاریم کنار. ابتدا این سه تا پیچ این کنار رو باز میکنم که این برد جدا بشه. خب اینجا کانکتور داره، سه تا پین، سه تا پیچ اینجا دارم، قسمت برق. این پیچ بلندتری بود. این هم یه پیچ دیگه. خب این از این قسمت. بعد هم میریم روی پیچ های اطراف که دقیقاً از اینجا بخوایم شروع کنیم، دونه دونه باز میکنیم. اینجا پیچ مشکی داریم. بعد از اون نمیدونم چرا یکی در میون پیچ ها رنگاش فرق میکنه. بذار ببینم از لحاظ سایز هم همینطوره. بله یه پیچ دیگه هم این وسط داره. این قسمت میاد بالا. و بعد از اون هم این قسمت برق یه روکش اینجا داره. طور خیلی عجیبی این پیچ ها اینجا سفتن. این هم از برق. اینجا هم همون پیچ ها رو داریم روی این برد.
از این قطعه اینو من بذارم اینجا با پیچ هاش. بعد از اون روی این قطعه هم روی این شیلد هم دوباره پیچ هست. این هم هست. این قطعه هم میاریم بیرون. این شیلد رو پیچاش هم میذاریم سمت خودش. خب این هم از اینجا یه کلیک داره، اینو که فشار بدیم کاپ میاد بیرون. خب این از این قسمت. این از تیکه برد بالاش. این قسمت پشت، قسمت فلزیه، خیلی وزن زیادی هم داره. این کابل رو هم در میاریم. ابتدا من این قسمت بالا رو باز میکنم. سپس از پشت این 4 تا پیچ اصلی اول شل میکنم پیچ ها رو، بعد آروم آروم شروع به باز کردن. این پیچ اول، پیچ دوم، سه و 4. خمیر حرارتی اصلا دیگه کلا خشک. این اصلا دیگه خیلی بیش از حد خشکه، پاک کردنی نیست دیگه، کندنیه. خب این از این. خب این از این قسمتش. باشه پلاستیکی که آسیب نزنه، اول اینا رو بین اینجوری قسمت هایی که خشک شده رو میکنیم. چون من زیاد طرفدار این نیستم که جای مثلا چربی و اثر انگشت و اینا روی برد بمونه، که از دلایل این که اینجور دستگاه رو با دستکش کار میکنم همینه. سعی میکنم تمیزترین حالت ممکن رو در بیارم تا اونجایی که از دستم برده. خب حالا اینا رو فعلا میذاریم کنار، پرحرفی الکی هم نمی کنیم. مقداری این وسط و شروع میکنیم این رو. ببینید به این صورت
ذره بیشتر. یه لایه خیلی نازک هم ببینید اینجا داریم، اینم میزنم. این دوتا رو هم میان به هم بچسبن در همین حد. اینا سیلیکون های معمولی هم کارشون رو خودشون انجام میدن، لازم به تعویض نیست. فقط میتونید دوباره اینا رو یه جورایی بیارین وسط. اینا که بیان وسط دوباره زمانی که روی دستگاه قرار میگیرن به همین شکل باز میشن. و کامل روی این چیپ ها یا آی سی ها میان روی این رما دیگه دوباره باز میشه. اینجا هم همینطور. بعد از اون خب این بورد رو به این صورت میذاریم این رو. این قطعه این از این تو میاد بالا. اونجا کابل دیگه ندارم به جز این. خب این قسمت روی این قرار میگیره. این نماز این کابل هم اینجا وصل میشه به این صورت. بعد پیچ ها سفت میشه روش. اینو ببندم. سه تا پیچای روش هم همینطور. این هم هست. بعد از اون قسمت برق دستگاه میاد اینجا. بعد از اون هم این قطعه بالا رو میزنم روش.
بعد هم این قطعه و پیچاش. خب بعدش هم که این قسمت دورش رو وصل میکنم، ببینم که فکر میکنم این قسمتش اینجوری باشه، این صورت. و میاد اینجا. من توی اینو یه گرد خاکش رو بگیرم. کابل میفته این تو و شیلدش بسته میشه. فن دستکارم یه تمیز کنم. اون لوگویی که روی بورد بود اینجا هم هست، اگه ببینید این هاشش. پیچا رو میبندم. بعد از اون درب پشتش رو میذارم. این قسمت به صورت اینجوری اول کشوی میره این زیر، بعد میاد پایین و شفت میشه و پیچای پایینش. از تلویزیون و همه چیز اوکی. تصویرمون روی خب این تلویزیون فول اچ دیه، برای همین یه ذره کیفیت تصویر پایین تره، ولی خب همین. اینم از این. تا ویدیوی بعد.